صبح امروز نیروهای ترکیه با همکاری پیمان ناتو وارد خاک سوریه شدند و در آنجا عملیات نظامی را آغاز کردند. تفصیلات بیشتر را در گزارش خرامان بخوزاده تماشا میکنیم. در مرز با سوریه در شهر جرابلوس صبح 24 آگوست ترکیه یک عملیات نظامی را ضد هدفهای گروه دولت اسلامی راه اندازی کرد. این عملیات بعد آن شروع شد که هواپیماهای جنگی ترکیه هدفهای دولت اسلامی را در منطقه مرزی بمباران کردند. هدف عملیات نیروهای مسلح ترکیه و ائتلاف بین المللی نیروهای هوایی پاک کردن منطقه جرابلوس ولایت حلب از تروریستان گروه دولت اسلامی است، گفته شده است در اظهارات دفتر نخست وزیر ترکیه. هنوز مشخص نیست که نیروهای ترکیه یا گروه‌های مخالف حکومت سوریه که از ترکیه پشتیبانی می‌بینند در این عملیات سفربر شدند یا نه. عملیات در روز شروع شد که در انکره معاون پرزیدنت ایالات متحده آمریکا جو بایدن را منتظرند. این سفری نخستین یک مقام بلندپایه غربی به ترکیه بعد تبادلات ناکام دولتی در این کشور می باشد که روز 15 ایول اتفاق افتاد. مولود چاوشاغلو وزیر خارجه ترکیه روز 23 آگوست گفت مرزهای کشورش با سوریه باید از نشانه‌های گروه دولت اسلامی پاککاری شود. ترکیه این گروه را مسئول تشکیل حمله تروریستی بالای یک جشن عروسی می‌داند که روز 20 آگوست منجر به مرگ 54 و زخمی شدن 10 نفر دیگر شد. خب آغاز این عملیات ترکیه در خاک سوریه سوال زیادی را حل کرده است. برای شرح این موضوع ما به استودیو ابو جوادی رهبر برنامه‌های منطقه‌ای در رادیو آزادی را دعوت کردیم. آقای جوادی خوش آمدید به برنامه ما. خب لطفاً میگفتید که از نگاه شما اون عملیاتی که آغاز شده است تا کجا به حمله هفته گذشته به یک توی عروسی کردی که بیش از 50 نفر کشته بر جای گذاشت ارتباط دارد، چون ترکیه در این حمله گروهی به نام دولت اسلامی را متهم میکرد؟ به نظر میرسه که واقعا خیلی ربط دارد. در یک کمی با فاصله طول بیشتر اگر آدم نگاه کند به نظر میرسه که ترکیه به این نتیجه رسیده است که برخلاف گذشته حتی در داخل ترکیه باید با نیروها و فعالیت‌های گروه دولت اسلامی مبارزه بیشتری و یا آشکارتری فعالتری بکنه. تا حالا ترکیه همیشه وجود حتی نیروهای حجره های و یا فعالیت های ارتش گروه دولت اسلامی رو انکار کرده بود و یا اهمیت در داخل ترکیه اهمیت زیادی نمیداد، ولی ظاهرا به این نتیجه کم کم میرسه که حتی در داخل ترکیه هم و خارج از ترکیه هم در مقابل دولت اسلامی، گروه دولت اسلامی و کردهای مسلحی که در واقع ترکیه فکر میکند به نظرش ضد ترکیه هستند، چون که در رابطه با PKK در رابطه با حزب کارگران کردستان ترکیه هستند، هر دو به نظر ترکیه خطر جدی و فوری هست. خب اگر در مورد جرابلوس صحبت کنیم و در مورد عملیات، خب میدونیم که جرابلوس در منطقه مرزی ترکیه و سوریه قرار دارد و یک اهمیت استراتژی هم دارد. از نگاه شما در صورت اشغال مثلا این منطقه تا کجا ترکیه میتواند برای خودش یک منطقه امنیتی را در اونجا فراهم؟ تصور کنید که ترکیه راضی شده است که همراه با روسیه و حتی گفته است همراه با ایران و طبیعتا وقتی با روسیه شد با ایران و نیروهای آمریکایی عملیات مشترک بکند ضد هر دو، هم کردها و هم دولت اسلامی، که این البته خوشایند کردها نیست. طبیعتا احتمالا آمریکایی هم با این مشکل دارن. این مسئله باید حل شود، ولی ظاهرا گفته ترکیه حالا این بوده است که ما حاضر هستیم که یک راه حلی پیدا کنیم که مرحله گذر باشد و حتی در این مرحله گذر حتی بشار اسد، حکومت بشار اسد هم نقش داشته باشد، ولی تمامیت یگانگی ارضی، تمامیت ارضی سوریه حفظ شود. تشکر زیاد آقای جوادی برای اظهار نظر و شرح مفصل. تشکر.